درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم با یک موضوع نسبتاً تازه و موضوع درد هست. میریم پیش دکتر نوذری گرامی تا بفهمیم که درد اصلا از کی شروع شد. ما همیشه دکتر نوذری ما رو میبرن به گذشته ها و از اونجا شروع میکنیم. میخوام ببینیم که ازشون بپرسیم که درد اصلا از کی شروع شد. میریم پیش دکتر نوذری. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان گرامی شما، به ویژه در ایران، به ویژه نوجوانان و جوانان ایران. سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو پذیرفتین. من با دوست مشترکمون آقای بهزاد بازرگان صحبت میکردم و ایشون یه موضوعی رو پیش کشید که من فکر کردم که شاید موضوع خوبی باشه، با شما در میون گذاشتم، شما موافقت کردین راجع به اینکه درد چی هست اصلا، یعنی پروسه چه اتفاق فیزیولوژیکی در بدن میفته که ما درد رو حس میکنیم و این از کی شروع شده. آیا مثلا حشرات هم درد رو میفهمن؟ به قول خود بهزاد میگه وقتی مثلا بالی سنجاقک رو میکنی دردش میگیره واقعا یا نه؟ اینو میخواستیم برای ما توضیح بدین که ببینیم درد اصلا از کجا شروع شده، یعنی اولا چه پروسه‌ای، چه اتفاقی توی بدن میفته که ما درد رو حس میکنیم، احساس درد میکنیم و این از کی، از کدوم قسم، از چه قسمتی شروع شده در تاریخ پیدایش به اصطلاح حیات روی زمین؟ از کی شروع شده درد طبق تحقیقات علمی؟ ببینید، با دو تا واژه میشه پرسش کرد. یکی چراست، یکی چگونگیش هست. بله. دنبال اون چراش نگردیم. به قول همکاران امریکایی در مورد شناخت انسان، pain makes no sense. در درد هیچ منطقی نیست. دنبال چرایی اون نگردیم و بارها به شما گفتم اصلا در حیات منطقی نیست، عدالتی هم درش نیست. درد هم یک نمونه اون هست. اخلاقی هم در اون نیست و بارها گفتم به ویژه برای نوجوانان ایران که این شما هستید که میتونید تولید کننده عدالت باشید و این شما هستید که میتونید تولید کننده اخلاق باشید، اما دنبال اونها در حیات نگردید. بذارید از چند تا درد شروع کنم، افشین گرامی و بهزاد گرامی، که این برنامه به خاطر شماست، به ویژه به لطف شماست. درد زایمان. انسان یکی از پردردترین و خطرناکترین فرم زایمان ها رو داره. حالا هی برید و پوز بدید. انسان اشرف مخلوقات هست، اصلا چه شاهکاری در این ساختار بدن هست. نیست. انسان یکی از پردردترین و خطرناکترین فرم زایمان ها رو داره. و افشین گرامی، بسیاری از مادران، میلیاردها مادر تا به حال جان خودشون را از دست دادن بلافاصله پس از تولد نوزاد یا حتی در دوران آبستنی. آخه منطقی این کجاست؟ یا بریم به سراغ درد کمر. بسیار شایع است. درد گردن، درد کمر بسیار شایع است. یا بریم به سراغ درد دندان که بیچاره میکنه آدم ها رو. درد دندان. گفتم درد زایمان. ما تنها دردهای فیزیکی نداریم در دنیای مدرن. نگاه کنید به درد تنهایی، درد بیکسی، درد از دست دادن دوستان، درد بیکاری، درد فقر، درد تهیدستی. این بدن ما یک بدن آنتیک است، عتیق است. یعنی چی؟ ما حدود 100,000 سال هست که روی کره زمین حضور داریم، اما حیات حدود 4 میلیارد سال هست و همه ما نتیجه یک فرایند طولانی مدت هستیم. نتیجه یک فرایند هستیم. هیچ موجودی در یک روز خلق نشده. و اگر شما نگاه کنید به این بدن، در 5,000 سال گذشته، در 10,000 سال گذشته، در 30,000 سال گذشته و حتی پیشتر از اون تغییر چندانی نداشته. یک بدن انتیق است که به ناگاه شوت شده در قرن 21. در چند قرن گذشته ما شاهد پیشرفت‌های حیرت آوری بودیم، پیشرفت‌های علمی و به ویژه
در چند دهه گذشته و به ویژه در 10 سال گذشته. همین آیفون شما نتیجه همین چند سال پیش هست. اما این بدن آنتیک و عتیق باقی مونده و ما گیرنده هایی داریم، گیرنده های درد در مغز خودمون. این گیرنده ها اغلب همون گیرنده هایی هستند که شما اونها رو در پرندگان هم میبینید، که شما اونها رو در بسیاری از موجودات دیگه هم میبینید، چون این گیرنده ها تغییر چندانی نکردن. حالا گفتم که این بدن شوت شده در قرن 21. شما نگاه کنید به یک راننده تریلی، یک راننده کامیون. یک راننده کامیون قرار نیست، اون بدن قرار نیست 8 ساعت 10 ساعت در یک صندلی نشسته باشه و رانندگی کنه با دلنگرانی های بسیار. شما یک لحظه افشین گرامی نمیتونید غفلت کنید. یک لحظه. کار خلبان ها به مراتب ساده تر هست، به مراتب ساده تر هست تا رانندگان. یک لحظه غفلت کنید، چه بسا که جان خودتون و جان بسیاری از دست رفته و با سرعت بالا دارید روی این جاده حرکت میکنید. بدن حرکت نمیکنه، بدن نشسته است به اون صندلی. یا شما نگاه کنید به جوانان ما، نوجوانان و جوانان ما زمان بسیاری رو پشت کامپیوترها هستن، آیپد، آیفون، گردن خمیده است. هر جا که واقعا شما نگاه کنید میبینید این بدن کارهایی رو داره انجام میده که حتی چند دهه پیش انجام نمیداده. حالا چه برسه که ما بریم به سراغ 20,000 سال پیش، 40,000 سال پیش. حالا بریم به سراغ به ویژه درد، برای نمونه همدلی، هماوایی. اگر شما نگاه کنید به اورکا از خانواده دلفین هاست. نام دیگر او که چقدر هم زشت هست، نهنگ قاتل هست. اورکا در بخشی از مغز خودش به مراتب از ما پیشرفته تر هست. هم نورون های بیشتری داره و هم به اون نورون ها نسبت به ما اکسیژن بیشتری میرسه، خون بیشتری میرسه و کیفیت اون خون از ما بالاتر هست. بنابراین نورون ها سریعتر و بهتر داده ها رو، آگاهی ها رو پروسس میکنن، ارزیابی میکنن. و به خاطر این بخش مغز اورکا به مراتب بیشتر از ما احساس همدلی میکنه، احساس هماوایی میکنه. یعنی اگر یک اورکایی رو از دست بدن، به نسبت ما، در قیاس ما، در مقایسه به ما، به مراتب غمگین تر هست، به مراتب افسرده تر هست. اما همین اورکا میلیون ها سال هست که در اقیانوس زندگی میکنه. بدن او عمودی نشده مانند ما، بدن او افقی است. ما و اورکا گذشته های مشترک داریم، اما بدن ما عمودی شده. یعنی این ستون فقراتی که قرار بوده افقی حرکت کنه داره عمودی حرکت میکنه و میبینید که طبیعتاً درد کمر، درد پشت، درد گردن به سراغ اغلب انسان ها میاد دیر یا زود. حالا همین اورکا در اقیانوس زندگی میکنه، بازیگوشی میکنه، زندگی اجتماعی دارن، هوای همدیگر رو دارن، هیچ دشمنی هم نداره، هم به خاطر قدرت بدنیش و هم به خاطر هماوایی و همپیمانی. میلیون ها سال پیش به راز همپیمانی و هماوایی پی بردن و این رو تا به حال ادامه دادن. و زمانی که کودک خودش رو، نوزاد خودش رو به دنیا میاره، مانند انسان هست، پستاندار هست، با گذشته‌های مشترک داریم، درست مانند انسان وضع هم میکنه، زایمانش هست و بچه خودش رو شیر میده و رنگ شیر او هم سفید هست. شیر میده بچه خودش رو در دریا و زمانی که بچه به دنیا میاد راحت به دنیا میاد. یعنی اون کانال تولد نسبت به کانال تولد در انسان به مراتب بزرگتر هست، یعنی سر راحت خارج میشه. به خاطر اینکه دوران آبستنی اورکا طولانی تر از انسان هست، 9 ماه نیست، میره تا حتی به 2 سال میرسه و به خاطر فرم بدنش. حالا
در گذشته‌های بسیار دور مغز انسان شروع به رشد کردن میکنه تا اونجایی که بزرگ میشه و زایمان رو خطرناک میکنه. سر به راحتی از بدن خارج نمیشه. اما ما یک قرارداد ننوشته با طبیعت داریم. طبیعت میگه که خیلی خوب، رشد کامل مغز خارج از بدن انجام بگیره اما زایمان زودتر صورت بگیره. بنابراین زمانی که نوزاد به دنیا میاد بقیه رشد مغز خارج از بدن مادر صورت میگیره و به همین دلیل کودک انسان برخلاف کودک اورکا بسیار ناتوان هست. بسیار ناتوان هست در 1 هفتگی، در 2 هفتگی، در 1 سالی، در 2 سالی، در 3 سالی، در 4 سالی، در 5 سالی. بسیار ناتوان هست. حالا گفتم که این بدن ما، این مغز ما آنتیک هست، افشین گرامی، عتیق است. بنابراین دنبال چرایش نگردید. یک سری مسائلی پیش اومده که قرار نبوده پیش بیاد. گفتم یا شما نگاه کنید به حتی خلبان ها. من دوستان خلبانی دارم که 8 ساعت 9 ساعت پروازهای طولانی مدت انجام میدن و بسیار ناراحت هستند که چرا این شغل رو انتخاب کردن. یک جا نشستند، خواب اونها منظم نیست، افراد خانواده های خودشون رو به طور مرتب نمیبینند، دلتنگی میکنند و بسیار اونها شکم های بزرگ پیدا کردن چون فرصت ورزش کردن رو ندارن و زمانی هم که به مقصد میرسن میرن هتل و غذای بیرون رو هم میخورن، غذاهای پروسس شده اغلب یا غذاهای توی هواپیما رو. یک کارهایی ما بدن ما انجام میده که قرار نبوده انجام بده. حالا سری بزنیم به یک مسابقه مشتزنی بسیار سرشناس، محمد علی کلی در برابر جورج فورمن، سال 1974 در کینشاسا، زائیر، که نام امروز این کشور هست جمهوری کنگو. محمد علی ضعیف‌تر از جورج فورمن هست. جورج فورمن قوی است. محمد علی دوران بدی رو هم پشت سر گذاشته، زندان هم رفته به خاطر مبارزات مدنی خودش. اما در هر صورت این یک مسابقه بزرگ هست، به این مسابقه نیازمند هست تا دوباره وارد میدان بشه، اما ضعیف‌تر از جورج فورمن هست. امیدوارم جوانان ایران این مسابقه رو نگاه کنن. کاری ندارم به ورزش مشتزنی که مورد علاقه من هم نیست، اما این رو از یک زاویه دیگه بهش نگاه کنید. محمد علی راند اول و راند دوم و راند سوم و راند چهارم همینطور مشت میخوره از فورمن، اجازه میده که جورج فورمن اون رو بزنه و گارد گرفته، یعنی با آرنج های خودش و با دست خودش صورت خودش رو و سینه خودش رو حفظ میکنه، اما ضربه ها رو میخوره و جالب هست درد چندانی رو حس نمیکنه. شما تصورش رو بکنید، یک مشت جورج فورمن گاوی رو از پا میاندازه. این شهرت جورج فورمن هست. گویا یک بار همین اتفاق افتاده که مشتی زده و حیوان رو از کار انداخته، اما محمد علی تحمل میکنه، اما درد رو حس نمیکنه، تا اینکه سرانجام اگر اشتباه نکنم در راند 8 به قدری جورج فورمن خسته شده، به قدری محمد علی رو زده و انرژی خودش رو از دست داده که با یک مشت محمد علی به زمین میفته در کمال شگفتی تمام دنیا و محمد علی پیروز میشه. و در پیش از این مسابقه محمد علی با مردم ایجاد ارتباط میکنه، میره توی خیابونها، اما جورج فورمن نه. جورج فورمن در یک هتل لوکس هست با سگهای خودش، با محافظین خودش، با این بادیگاردها، یک زندگی لوکس و خیلی هم خودرازی است و متکبر هست اما محمد علی نه. محمد علی میره به سراغ مردم و زمانی که این مشت‌ها رو میخوره مردم هم فریاد میزنند علی علی علی، نام اون رو صدا میزنن و عجیب هست درد رو حس نمیکنه و پیروز میشه. یعنی امیدوار هستم که پیام من در مورد درد کمی روشن شده باشه برای شما که در درد هیچ منطقی نیست، که این گیرنده های ما آنتیک هستن، این گیرنده های ما عتیقه هستن و بعد به لطف رشد مغز خودمون
ما چیزهایی رو یاد میگیریم، حتی میتونیم خودمون رو کنترل کنیم. در زمان جنگ دوم جهانی، زمانی که زخمی‌های امریکایی رو به بیمارستان می آوردن در اروپا، دست خودشون رو از دست دادن، پای خودشون رو، گریه و زاری نمی کردن. بسیار از اونها حتی مثبت بودند. خیلی عجیب هست. این یک حادثه بزرگ هست در فصل دردشناسی. حالا شما امروز یک کودکی کمی انگشتش به یک سر سوزنی بخوره، 10 متر میپره بالا، حتی گریه و زاری هم میکنه. شما در مقابلش آدمهایی رو دارید که نه، درد رو حس نمی کنند یا به استقبال درد میرند. اینجا نمیخوام زیاده حرفی کرده باشم. حالا شما یه پرسش رو بپرسید. بله دکتر جان، میخواستم ببینم که این چگونگی درد هنوز متوجه نشدیم. یعنی مثلا توضیح دادین که به هر حال این اورکاها درسته که مثلا تو زایمانشون درد کمتری حس میکنن، ولی انقدر به لحاظ احساسی به هم وابستن که اگه یه دفعه یکی از اعضای خانواده رو از دست بدن خیلی درد بیشتری رو حس میکنن و حالا منطقش رو نداره. ولی این چگونگیش، یعنی چه اتفاق شیمیایی میفته که ما اصلا میفهمیم درد، یعنی درد رو حس میکنیم؟ میفهم. بله. ببینید در مغز ما گفتم که هر سلول عصبی شما با 10 تا 15 هزار سلول عصبی دیگه ایجاد ارتباط میکنه. اسم این سلول عصبی هست نورون. اسم اون ارتباطات هست سیناپس. حالا این سیناپس ها از همه جا میان. اینه که این درد پیچیده شده. بنابراین زمانی که این درد میاد، شما دستتون رو به آتش زدید و فرد دیگری هم دستش رو به آتش زده. زمانی که این نورون ها این رو میبرن تا سرانجام برسه به مغز شما این خبر و شما درد رو حس بکنید، چون گیرنده های درد دارید و واکنشی نشون بدید، اون سیناپس های دیگه، اون نورون های دیگه هم وارد میدان میشن. یعنی یک جریان نیست که به یک نقطه خاص بره. و بارها گفتم یک کنکتومی هست. این مغز شماست که تصمیم میگیره و چون این همه سیناپس هست، از زاویه های متفاوت وارد میشه. شما آدمی رو میبینید که دردی رو بر او تحمیل کردید اما حس نمیکنه. نبرد محمد علی در مقابل کله. حالا شما آدمی رو دارید که 1/100 اون مش رو میخوره، با زاری و گریه و زاری و اینا راه میاندازه. به خاطر اینکه ما گیرنده درد داریم، اما به خاطر این سیناپس ها، به خاطر این 4 راه ها، این 4 راه ها 1000 راه هستن. از جاهای دیگه هم جریان های شیمیایی دیگری هم وارد میدان میشن. حالا ما بالای 100 نوروترانسمیتر داریم. نوروترانسمیتر یعنی چی؟ این مواد شیمیایی که بین سلول های عصبی است. دوپامین، اپینفرین، سروتونین، خیلی داریم. تا حالا بالای 100 تای اونها شناسایی شده. بنابراین اینها که وارد میدان میشن، از زاویه‌های متفاوت وارد میدان میشن. مواد شیمیایی متفاوتی وارد میدان میشن و این سلول‌های عصبی شما از 2 راه ایجاد ارتباط میکنن. یکی جریان مثل برق هست، پولاریزه دپولاریزه، سدیم و پتاسیم، دپولاریزه میشه و این مثل جریان برق هست. یکی از طریق مواد شیمیایی است. هر دو هستن. حالا چرا از طریق مواد شیمیایی؟ اینجا مهم هست. چون زمانی که بین 2 نورون اگر تنها جریان برق بود، آنن آف بود، روشن و خاموش میشد. اما یهو این وسط یک فاصله است. تو این فاصله این نوروترانسمیترها خالی میشن و پاس میشن به نورون بعدی. اینجاست که کنترل وارد میدان میشه. یعنی مواد دیگری میتونن وارد بشن و اینو بالا پایین ببرن. اما اگر جریان برق بود، آنن آف بود. یعنی همه ما درد رو یکسان حس میکردیم. اینجاست که آدمی مثل محمد علی، عصبهای دیگری هم وارد میدان میشن و اون رو خنثی میکنن. همینطور مشت میخوره و به فورمن میگه که همین بود زور تو، در حالی که تک تک این مشت ها داغون میکنه. اما چرا به فورمن؟ بعد که بغلش میکرده. این مسابقه رو نگاه کنید، مشتن ها گاهی وسط مشتنی یا همدیگر رو بغل میکنن. اینو که بغل میکرده توی گوشش میگفته همین بود زور تو و اینو رو عصبانی میکنه و اون بیشتر میزنه و محکمتر میزنه و به خاطر اون انرژی خودش رو از دست میده. اما جالب هست، یعنی نه تنها محمد علی درد رو حس نمیکنه، شوخی هم میکنه. بنابراین
در پاسخ دقیق به پرسش شما، گیرنده درد به درد بخور بوده برای بقا. حالا ما باید بریم به میلیاردها سال پیش. گاه این واکنش ریفلکس هست. اشاره کردید به کرم برای مثال. کرم درد رو حس نمیکنه، اما زمانی که اون گیرنده دردی رو، آسیبی رو حس میکنه، ریفلکس از خودش نشون میده. یعنی یک میدان الکتریکی و شیمیایی، واژه فرانسه‌اش رو میدونم، واژه فارسیش رو نمیدونم، یک میدان درونی به اصطلاح ایجاد میکنه، جای دیگری نمیره، یک واکنش نشون میده. بنابراین این گیرنده درد که درد رو حس نمیکنه، آسیب رو خنثی میکنه. در پاسخ به پرسش شما، موجودات ابتدایی قدیمی‌تر از ما درد رو حس نمیکنن. اما هرچی که ما پیشتر میایم، هرچی که ما جلوتر میایم، تا اینکه برسیم به پرندگان، برسیم به خزندگان و پرندگان، برسیم به پستانداران، این گیرنده های درد شبیه اون چیزی میشه که در شما و من هست. یعنی درد رو واقعا حس میکنیم تا آسیب رو خنثی کنیم. آسیبی آمده، اون رو خنثی کنیم. چه موجوداتی در طول تاریخ زنده موندند؟ نه اونهایی که باهوشتر هستند، اونهایی که توانایی سازگاری رو دارند. این جالب هست. آیا دایناسورها که اینقدر قوی بودن و اینقدر باهوش بودن زنده موندند؟ نه، توانایی سازگاری با محیط جدید رو نداشتند. اتفاقی افتاد برای کره زمین ما و اونها تاب اون رو نداشتن، اما موجودات ریز تاب اون رو داشتن. اونهایی دوام میارن که توانایی سازگاری رو دارن، نه باهوش ها نه زورمند ها. این بسیار مهم هست. حالا هر چقدر که ما پیشتر اومدیم، چالش ها بیشتر شدن، بنابراین گیرنده ها بیشتر شدن تا هوای شما رو داشته باشن، شما دوام بیارید. گیرنده ها بیشتر و بیشتر و بیشتر شدن چون آسیب ها بیشتر شدن. برای نمونه ما حساستر شدیم به تغییرات نور. گفتیم اگر نوری تغییر کنه، یعنی اینکه یک چیزی رد شده، یک دشمنی رد شده، یک واکنش بیشتری از خودمون نشون دادیم. نسبت به باد، اگر باد بالا بره، باد پایین بیاد، حساس شدیم، واکنشی از خودمون نشون بدیم. نکنه یک پلنگی باشه که از بیشه رد میشه، به صدا حساس شدیم. همینطور که اومدیم جلوتر و جلوتر. اما به ناگاه این بدن آنتیک، این بدن عتیقه شوت شد به قرن 21. یعنی شما آسمان خراش دارید، هواپیما دارید، آیفون دارید، اداره دارید، مدیر دارید، آقا بالا سر دارید، حکومت دارید، دولت دارید، زندان دارید. ما قرار نبوده بریم زندان. هیچ موجود دیگری رو زندانی نمی کرده جز انسان. حالا شما محکوم میشید به 5 روز زندان. 5 روز شما رو میذارن در یک اتاق، حرکت هم نمی کنید. هم از لحاظ روانی و هم از لحاظ جسمی به شما آسیب میزنن. کاری هم از شما ساخته نیست. اما از این که بگذرید، این روزها که دولت‌های دیکتاتور کسی رو 5 روز زندان نمی کنن، 5 سال، 50 سال، تمام عمر. یعنی یک کارهایی ما داریم میکنیم که واقعا حیرت آور است. یا انفرادی یعنی چی؟ یعنی بزرگترین جنایت. شما آدمی رو در یک چارچوب بگذارید، نه با کسی در ارتباط هست، نه تخت خواب درست حسابی هست، نه هیچی نیست. اینها قرار نبوده بر سر انسان بیاد. حالا نام این انسان چی هست در بیولوژی؟ نام شما چی هست؟ نام من چی هست؟ نام هم میهنان ما هومو ساپینس ساپینس. 3 واژه کنار هم هست. هومو ساپینس ساپینس. این واژه سومی نژاد هست. و بارها گفتم نژاد یک واژه علمی است، یک واژه بیولوژیک هست، یک واژه سیاسی نیست. بنابراین اگر کسی از واژه نژاد زرد امروز استفاده کنه که ما نداریم، یا واژه نژاد سیاه، یا بگه نژاد زرد باهوشتر هست، یا یک ابله و احمق هست، یا یک شارلاتان. یعنی امروز به قدری این صحبت من در مراکز علمی شناخته شده است که میخوام رک و پوسکنده با هم میهنانم در این مورد صحبت کنم. ما امروز تنها یک نژاد
برای انسان مدرن داریم و اون ساپینس هست. بنابراین اگر به شما بگن نژاد شما چی هست، ساپینس هست. حالا نژاد آقای پوتین چی هست؟ ساپینس. آقای جورج بوش چی؟ ساپینس. آقای ترامپ ساپینس. آقای آلبرت اینشتین ساپینس. ما نژاد آریا، نژاد چنگیز و ریچارد شیردل و این حرفا نداریم. یک واژه بیولوژیک هست و این انسان مدرن، این ساپینس، هیچگاه در طول 60 70 80 هزار سال گذشته این فرصت رو پیدا نکرد که به نژادهای تازه‌ای حیات بده و کوچنده بود، مرتب کوچندگی میکرد و در هم میرفت و این در هم رفتن و این کوچندگی باعث شد که تنها این نژاد باقی بمونه. بنابراین زمانی که شما به دی ان ای انسان مدرن در هر کجای دنیا که سر بزنید، ببینید که همه ما از لحاظ دی ان ای و بیولوژیک متعلق به یک نژاد هستیم. اما این انسان موفق شده به طریقه های دیگری خودش رو وفق بده. افشین گرامی، برای نمونه پوشاک، اگه ما رفتیم به نواحی شما، پوشاک ضخیم‌تری برای خودمون انتخاب کردیم. اگر چشمانمون قدرت خودشون رو از دست دادن، عینک رو اختراع کردیم یا کانتاکت لنز رو، از اون هم بهتر، کسی متوجه نمیشه. یا صندلی های خودمون رو نرم کردیم، یا شاهراهای خودمون رو، اتوبان های خودمون رو آسفالت کردیم، بخاری درست کردیم، کولر درست کردیم، خودمون رو از این طریق وفق دادیم. اما اون بدن همون بدن هست، اون نژاد همون ساپینس هست، اون آدم همون آدم هست، اما در شرایط بسیار متفاوتی قرار گرفته و بنابراین امروز در درد هیچ منطقی نیست. امروز انسان مدرن آبستن هست، باعثی که زایمان کنه. ما بدون تردید تنها و تنها به لطف متخصصین زنان هست که مرگ و میر پایین رفته، هم در میان نوزادان هم در میان مادران. مادر در دوران آبستنی دچار دردهای روانی میشه. امروز بدون تردید به لطف روانپزشکان و روانشناسان ماست. یا نوزاد انسان به دنیا میاد با اون سر که از درون کانال تولد عبور کرده، این سر چپ و فشار روش اومده اما سرانجام بیرون میاد، ناتوان هست، به لطف پرستاران هست، به لطف متخصصین کودکان هست. یعنی متخصصین کودکان رو کنار بگذارید، متخصصین زنان رو کنار بگذارید، پرستاران رو کنار بگذارید. یا دارو، ما دارو پیدا کردیم. جوزف پریسلی در سالهای 1700 کاشف اکسیژن، کاشف یا تولید کننده گاز خنده آور هم هست، نیتروس. این متوجه شد که با این گاز شما تنفس میکنید، شما رو حال خوشی به شما دست میده و درد رو کمتر حس میکنید. و امروز میبینید که در بسیار از مطب‌ها به بیمار قبل از شروع عمل یا بی‌حس کردن گاز نیتروس داده میشه. یا برای نمونه کوکائین، ما متوجه شدیم که کوکائین درد رو پایین میاره اما ایجاد اعتیاد میکنه. بنابراین کوکائین رو عوض کردیمش لیدوکائین، کردیمش نوواکائین، که شما میاد اون سوزن به شما زده میشه، درد رو دیگه حس نمیکنید. یعنی راههایی پیدا کردیم برای اون. بنابراین پیام من برای هم میهنانمون، باعثی راههایی پیدا کرد برای این چالش ها. اگر شما درد کمر دارید و درد گردن دارید، شما نمیتونید راننده یک تریلی باشید، باعثی راه حلی پیدا کرد. درد شما رو بیشتر میکنه. شما نمیتونید 7 ساعت 8 ساعت 10 ساعت روی این صندلی نشسته باشید با اون استرس بالا. یک لحظه نمیتونید غفلت کنید. در باران، در برف، در طوفان، در نور بالا، باعث حواس شما متمرکز باشه. اگر شما ورزشکار هستید، باید مراقب باشید. این بدن شما این مشت‌ها رو میخوره، این ضربه ها رو میخوره، اما 10 سال بعد بهای اون رو پرداخت میکنید. الان پرداخت نمیکنید، 10 سال بعد بهای اون رو پرداخت میکنید. یا شما نگاه کنید به سیستم دادگستری. آخه یعنی چی؟ این همه آدم توی زندان باشه، یعنی سیستم شما فاسد هست، سیستم شما گندیده است. هیچ کشوری در دنیا
نباستی زندانی داشته باشه. یا اگر زندانی دارید در حد معقول باستی باشه. شما نگاه کنید به زندانهای کشورهای پیشرفته اروپایی، نگاه کنید به زندانهای ایران. در یک اتاق 80 نفر نشستن. خب این آدم‌ها که بیرون میان بهای اون رو بدن پرداخت میکنه. این بدن ساخته نشده برای زندان رفتن، اما این بدن پاسخ میده به آموزش و آموزش رو باعثی از همکنون آغاز کرد برای نجات از درد، هم درد تنهایی، هم درد بی کسی، هم درد بیکاری، هم درد فقر، هم درد تهیدستی، هم درد بدنی که نتیجه اونهاست. بایستی که آموزش داد، بایستی که فرهنگ رو بالا برد. و الا در یک کلام این گیرنده مغز شما 1000 راست نه 4 راست. یعنی شما تنها اون درد رو نیست که حس میکنید، سیناپس های دیگری هم وارد میدان میشن. این چالش بزرگ ما. و دیگه دردهای ما تنها فیزیکی نیست، درد روانی میتونه درد فیزیکی ایجاد کنه. پلاسیبو. شما میتونید به یک آدم قند بدید و به او بگید که این دوای درد توست، این رو میخوره و دردش میره. یعنی تا این اندازه این سلول های مغز شما پاسخ میدن. و در مقابل اگر شما مثبت فکر کنید، به قدری میزان اکسیژن در مغز شما بالا میره، به قدری میزان خون رسیدن به مغز شما بالا میره که در یک ثانیه دهها و دهها سیناپس ایجاد میکنن. این سلول های عصبی شروع به رشد میکنن. یعنی از هر دو راه. واژه علمی اون هست نوسیبو و پلاسیبو. نوسیبو یعنی ضرر، پلاسیبو یعنی بهبودی یافتن. هر دوش یک واقعیت علمی است. یک مثال برای شما میزنم. آدم‌ها رو به 2 گروه کردن. آدم‌هایی که بیماری داشتن که نیاز به شیمی درمانی بود. به عده‌ای از اونها گفتن که شیمی درمانی شما شروع شده، آغاز کردن، بدون اینکه آغاز شده باشه. به خاطر اینکه به اونها گفته بودن که شیمی درمانی شما آغاز شده، موهای سر اونها ریخت، بدون اینکه ماده شیمیایی وارد بدن شده باشه. حالا در مقابلش گفتم شما به یک آدمی دارویی بدید، بگید این دارو شفا میده تو رو، و در بسیاری از موارد درد اون آدم رفته. مرتب رخ میده. پلاسیبو افکت یک فصل بزرگ هست در بیوستاتیستیکس. بله. ببخشید معذرت میخوام، ادامه بدین شما. نه دیگه، همین دیگه. بنابراین امیدوارم متوجه شده باشید که این بدن بیچاره در یک دنیایی داره زندگی میکنه که این بدن نیست. ببینید ستون فقرات شما، خوب بهش نگاه کنید، اصلا به درد عمودی شدن نمیخوره، اما ما عمودی شدیم. گذشتگان ما پیش از اون که ما هوموساپینس بشیم حدود 7 میلیون سال پیش عمودی شدن. نام اون هست تومای. و پس از اون اوقوقین 6 میلیون سال پیش، و بعد استرالوپیتک بالای 3 میلیون سال پیش عمودی شدن. در یک فاصله سریع عمودی شدن. در این فاصله این آبستنی، این کانال تولد فرصت پیدا نکرد تا خودش رو وقف بده. شما یک چیزی رو میگیرید، یک چیزی رو از دست میدید، چون فرگشت رو یک خط حرکت نمیکنه. فرگشت هدفمند نیست. اگر هدفمند بود قابل پیش بینی بود و همه ما شبیه به هم میشدیم. فرگشت مانند یک چرخ عمل میکنه. بارها گفتم، شاید این زیباترین مثال باشه. فرگشت مانند یک سنگی میمونه که اون رو در یک آب پرشور پرتاب کرده باشه، که در این آب پرشور موجی رو ایجاد میکنه و این موج هم موجهایی رو ایجاد میکنه. اینجور فرگشت عمل میکنه. حالا نگاه کنید به گردن خودتون، نگاه کنید به گوشهای خودمون، به چشمان خودمون. این چشمان عقاب نیستن دیگه، چشمان شاهین نیستن که از 2 مایلی میبینه، چشمان کبوتر نیستن که هم شما رو هم بغل دستی رو شارپ میبینه. کجا دیگه مثال بزنم؟ شما نگاه کنید به دستگاه گوارش. شما یک دستگاه گوارش دارید، از اینجاست تا اونجاست، اصلا هیچ منطقی درش نیست. یک دستگاه گوارش پیچیده بدقواره و بیریخت. حالا امروز ما به لطف علم و دانش این فرصت رو پیدا کردیم که غذای کمتری بخوریم و سالمتر. آموزش،
راه خنثی کردنش هست. یا اینکه میتونید پرخوری کنید، یعنی آموزش نبینید و بعدم بگید که این اتفاق واسه دستگاه گوارش من نمیفته، بزرگم هست، تا بخوام میتونم توش بچپونم. بعدها بهای اون رو پرداخت میکنید با دیابت، قند خون بالا. حالا دیابت باعث چی میشه اگر گفتید؟ دیابت باعث چی میشه اگر گفتید؟ خیلی خیلی خودشه که مادر یه سری از بیماریهای دیگه است، از جمله درد. درد عجب. بزرگترین مشکل بیماران دیابتیک چی هست؟ درد، سوزش در پا. یعنی میگن حس میکنم که پای من رو آتش زدن، تینگلینگ بهش میگن، یا شارپ پین، مثل سوزن بزنن توی پای شما. چرا؟ چون دچار نوراپاتی شدن. نوراجیا آلژیا یعنی درد، نورون یعنی سلول، درد سلول های عصبی، یا نوراپاتی، آسیب رسیدگی به سلول های عصبی. اما دلیلش چی بود؟ پرخوری. دلیلش چی بود؟ اون دستگاه گوارشی که به درد اینجور غذاها نمیخوره، به درد اینجور غذاها نمیخوره، اما فرصت پیدا نکرد در این فاصله چند میلیون سال تا خودش رو وفق بده. و یادتون باشه در فرگشت شما فکر نکنید یک حادثه، یک پدیده تازه در 100 سال و 200 سال رخ میده. اینها نتیجه میلیون ها سال هستن. بله. متوجه میشید؟ فکر نکنید که میگید خب من میام در این فاصله خودم رو وفق میدم. نه، اینطوری نیست. ببینید زمانی که گذشتگان ما به سوی شمال حرکت کردن، حدود 40,000 سال پیش رفتن، برخی از اونها از فلات ایران رفتن به اروپا. فلات ایران که برمیگرده به 85,000 سال پیش، اگر حجاز رو هم وارد اون کنیم، و فلات ایران از این سوی زاگرس، یعنی طرف شرق زاگرس، 65,000 سال پیش. برخی از اینجا رفتن به اروپا حدود 45,000 سال پیش و نواحی شمال. در اونجا آفتاب هست؟ نه، هوا ابری هست، آفتاب کمی است. چه مشکلی برای اونها پیش اومد؟ کمبود ویتامین د. و کمبود ویتامین د یا دی یعنی پوکی استخوان. دچار بیماری های زیادی شدن. امروز ما راه حل پیدا کردیم، به اونها ویتامین د میدن. به سوئدی ها، به فنلاندی ها مرخصی میدن و میگن با این مرخصی تشریف ببرید اسپانیا، تشریف ببرید پرتغال، تشریف ببرید جنوب فرانسه، آفتابی بخورید. یعنی ما راه حلش رو پیدا کردیم. اما اگر اونها رو همونجا بگذارید و اون آموزش ایجاد نشه، علم مدرن ویتامین د نسازه، از بین خواهند رفت، دوام نخواهند آورد. حالا در گذشته علم مدرن نبوده، اما راه حلش رو پیدا کرده بودند و این برمیگرده به شیوه تغذیه اونها تا جبران کنه، یا سفرهایی که میکردن. حالا نمیخوام وارد اون جزئیات بشم. بنابراین ما اگر یا شما سری بزنید افشین گرامی به قلب خودتون، این قلب شما قرار نیست که 200 در دقیقه بزنه، اما شما مرتب در جلسه هستید، شغل شما مهندسید، روی یک پروژه کار میکنید، پروژه 5 سال هست، حالا 2 هفته مونده به پایان پروژه، همه به شما تبریک میگن چون پیروز شدید، پروژه موفقیت آمیز بوده. اما در قلب شما، در دل شما، در اون مغز شما، البته میگم قلب شما مغز شماست، میگید که 2 هفته دیگه من بیکارم، پروژه تمام شده. و این فشار، ضربان قلب شما میره بالا و این مادر تمام درد هاست. بنابراین اون درد فیزیکی شما از اون دردی هست که نتیجه مهندسی شماست، اما پروژه به پایان رسیده. یا شما نگاه کنید به هم میهنان ما در ترکیه، بسیاری اونها 10 سال هست، 15 سال هست برای خودشون و خانواده های خودشون منتظر ویزا هستن. آخه انسان هومو ساپینس که 85,000 سال پیش به نواحی حجاز رسیده که نمیدونسته ویزا چی هست. اما شما امروز گیرنده هایی رو پیدا کردید که در برابر واژه ویزا عکس العمل نشون میدن. بنابراین این گیرنده گوش شما شنیده میره، گیرنده های دیگری وارد میدان میشن که ضربان قلب هست، که اون ریزش اسید در معده شما هست. به خاطر چی؟ به خاطر که هر نورونی با 10,000 تا 15,000 نورون دیگه هم ایجاد ارتباط میکنه و اون ویزا تولید درد میکنه. حالا بنابراین ما خوشبختانه راه حلش رو داریم. ما نووکائین داریم، لیدوکائین داریم، اپیدورال برای خانم‌های آبستن داریم، دیگه درد زایمان رو حس نمی‌کنن، متخصصان رو راه حل داریم.
اما بزرگترین راه حل فرهنگ هست، برای که امروز دردهای فیزیکی و دردهای روانی دست در دست هم دارند. امروز روان انسان پیچیده شده و ما مانند اون اورکا نیستیم، مانند دلفین نیستیم که بریم در دریا و شنا کنیم و هم بازیگوشی کنیم. اونها راه حل رو پیدا کردن. هماوایی، همدلی، بازیگوشی اجاره هم ندارن. اینجا با تصورش رو بکنید، اگر این اورکاها میگفتن که این تکه مال تو هست، این تکه مال من هست، اما تکه که مال من هست بزرگتر هست، تو هر بار اگر خواستی بیای اینجا بازیگوشی کنی با من، باستی 10 تا ماهی به من اجاره بدی. باور کنید این امکان رو داره مغز اونها. بگی باور کنید، اینو جدی میگم، مغز اورکا این امکان رو داره. اول با هم دیگه صحبت میکنن به زبانهای گوناگون، 3 زبان. مغز اون بسیار در برخی نواحی پیشرفته تر از ماست. میتونه راحت به اون اورکای بغل دستی بگه که ما یک چیزی داریم به اسم رنت، مفتی نیست، هیکل منم گنده تر هست، زورت هم به من نمیرسه. اما این قراردادها رو ایجاد نکردن، قراردادهای اجتماعی رو. و این هست که میبینید که من بارها گفتم، شما به عنوان یک انسان تشریف ببرید در اقیانوس آرام، همین سانتا باربارا، یک جزیره‌های زیبایی داره که این ننگ‌ها هر سال میان اونجا. به اونها بگید که تو بیا باشو، من انسان، اشرف مخلوقات، موجود فوق‌العاده، و من میشم تو. باور کنید به ما خواهد خندید. یعنی امکان نداره حاضر باشن اینو قبول کنه. یا شما تشریف برید به دلفین‌های کاتالینا، به دلفین‌های کاتالینا بگید که من با این هیکل فوق‌العاده، نگاه کن هیکل من رو، ما خودمحور هستیم، ما خودشیفته هستیم، عاشق هیکل خودمون هستیم، دستگاه گوارش خودمون هستیم، هر چی که بگید. متوجه نقاط ضعفش نیستیم، چون نمیخوایم قبول کنیم که همه ما نتیجه یک فرایند طولانی مدت هستیم. هیچ انسانی در یک روز کامل خلق نشده. برگردیم به موضوع درد دو مرتبه. تو این صحبتایی که میکردیم، پس در حقیقت یه پالس عصبیه که این برای ریفلکشن، برای این که مثلا ما، یعنی موجودات اولیه مثلا بتونن خودشون نگه دارن، از بین نرن. ببخشید خیلی ببخشید، من بی احترامی کردم. ببینید ما موجوداتی رو داریم که چندین دست و پا دارن. خب مثل حشرات، شما یکی از اینا رو قطع کنید، ادامه میده به حرکتش، در رام حس میکنه، اما یک واکنش نشون میده، از اون آسیب دوری میکنه. این رو خواستم بگم. و بعدن که این نوروترانسمیترها وارد عمل میشن، این در حقیقت این پالس رو ترجمه میکنن به یه چیز دیگه. من درست فهمیدم؟ دقیقاً به همین دلیل شیمیایی هستن. یعنی اگر کماکان سدیم و پتاسیم بودن، پولاریزه دپولاریزه، آنن آف رد میشد یا استاپ میکرد. بله. ولی چون شیمیایی هست، به پی اچ، اسیدیتی محل پاسخ میده، به کانسنتریشن، میزان چگالیش پاسخ میده، کم و زیاد میشه. بنابراین اون دوپامین هست، اما چون چگالیش بالا پایین رفته، همون اثرگذاری رو نخواهد داشت. بله. یعنی مثلا همین دردهای افسردگی که به صورت درد میاد دیگه، واقعا حس میکنه غمگین میشه، افسرده میشه، و بعد موقع با یه نوروترانسمیتر عوض میشه داستان. یعنی اینکه مثلا همین تمام این دراگ ها یا مواد مخدر اصلا روی همینه دیگه. مثلا خب این چیزی که خیلی هم شایع متاسفانه در کشور ما، تریاک از اوپاید، اونم دقیقاً میاد همین کار میگه. هروئین که شکل پیشرفته ترشه، میاد یه جورایی ارتباط اون فرد رو با دنیای پیرامونش قطع میکنه. برای همین وقتی که روی این ماده هست، یه حس سر بودن بی‌حسی داره که براش خوشاینده، به خاطر اینکه در حالت عادی این دنیا براش خیلی مثل زندانه، براش سخته واسش. و این به هر حال، و از طرفی مثلا ما دیدیم، من خودم ویدیوهایی دیدم که طرف مثلا میره روی یه عالمه زغال داغ ریختن روش، راه میره از این ور میره اون ور، خب دردی احساس نمیکنه، حتی پاش تاول نمیزنه بعد از اینکه همونجا رد میشه. یا مثلا این درویش‌های قادری، بله، درویش‌های قادری میان یه وردی رو میخونن، یه با این دفهای آهنگی میزنن، سرشون تکون میدن، بعد یه کارهای عجیب غریب میکنن، مثلا زغال میکنن تو دهنش، زغال داغا،
یا مثلا یه سیخ از این ور صورتش میکنه از اون ور صورتش، من دیدم ویدیوهاشو، یا اینکه یه چاقو مثلا میزنه تو سر طرف. خب این پس یعنی دردو نمیفهمه دیگه. خب پس یه اتفاق دیگه ای داره میفته اینجا، یه چیزهای دیگه ای هم در جریان هست به غیر از اون پالسا، به غیر از حتی اون نوروترانسمیترها، یا اینکه اون نوروترانسمیترهایی هستن که ما نمیشناسیمشون هنوز، که خود بدن ما میسازه در این شرایط خاصی. اینم خواستم نظرتون رو بدم. بله. نه میشناسیم. ببینید، بله میشناسیم. ببینید بدن شما یک داروخانه است. اگر من به شما بگم افشین جان شما در بدنتون تریاک دارید، اندورفین، یعنی چی؟ یعنی شما یک مشتری رو میبینید یک مشت خورده زمین، افتاده همه گفتن این مرد، تمام شد رفت. یکو جمعیت اسمش رو صدا میزنن، یکو بلند میشه. جمعیت که صدا میزنن اسمش رو، چه نوروترانسمیتری در بدن اون شروع به ترشح میکنه؟ اپینفرین. این اپینفرین ضربان قلبش رو میبره بالا، خون رسانی زیاد میشه، بلند میشه. حالا باور کنید چند تا از استخونش هم شکسته، بلند میشه و اندورفین هم ترشح میشه. اندورفین، مورفین در بدن شماست. بدن شما یک داروخانه است، همه رو داره. این اندورفین این رو بی‌حس میکنه دیگه، نه درد شکستگی استخوان رو حس میکنه نه هیچی، و این بلند میشه و طرف رو شکست میده. اما روز بعد در بیمارستان میمیره، روز بعد بهای اون رو پرداخت میکنه. به قدری خونریزی داخلی بالاست که اونو برن بیمارستان و میگن متاسفانه فوت کرد، اما مسابقه رو برد. یعنی میخوام در پاسخ به این مثالهای فوق‌العاده‌ای که شما زدید، اول برخی از اونها کلاهبرداری است. این رو بگم که جوانان بدونن، در مورد دراویش ایران اینا کلاهبرداری میکنن. اما برخی که به راستی میبینید که درد رو حس نمیکنن، به خاطر اینکه بدن شما یک داروخانه است. و یادتون باشه این هزار راست، این به اصطلاح عصب درد رسیده اینجا، اما یک هزار راست. اون اندورفین هم از راه میرسه، اون اپینفرین هم از راه میرسه، و دیگه بستگی بداره که کدوم برنده بشه. هر چقدر که بیشتر جمعیت صدا بزنن نام شما رو، این اپینفرین بیشتر بالا میره. ببینید در کینشاسا چه اتفاقی افتاد برای جورج فورمن و محمد علی بومبایه، علی بومبایه، به زبان کنگو اسمش رو صدا میزدن و علی هم رو به جمعیت میکرد و تشویقشون میکرد، مشت میخورد تشویق میکرد که بازم اسم منو صدا بزنید، و مشت میخورد. هم از خودش دفاع میکرد، علمی ورزش میکرد، یعنی مثل یک شطرنج باز عمل کرد، مثل یک شطرنج باز. بنابراین تمام این نوروترانسمیترها علی هم داشت، محمد علی، هم وارد میدان شدن. بنابراین با این تمام کنم، بدن شما یک داروخانه است، هر چی که شما بگید داره درش. کورتیزول هست، کورتیزول. شما افسرده بشید، کورتیزولی ترشح میشه به خاطر افسردگی شما و مغز شما رو داغون میکنه. اما شما امید رو در خودتون زنده کنید، امید، میزان خون مغز شما بالا میره. بنابراین اینها رو دست کم نگیرید. امید بیخود نیست، علمی است. امید علمی است. زنده موندن، مبارزه کردن، تسلیم نشدن، شادی، موزیک، رقص. شما رقصی رو که میکنید اصلا درد رو دیگه حس نمیکنید، اصلا نمیخواید بخوابید، بیخوابی سراغ شما میاد، تا صبح میزنید و میرقصید و شاد هستید، و روز بعدش در روز میخوابید و چند ساعت بعد سرزنده و شاد و خرم دوباره زنده شدید. میرید سراغ دکتر واسه سالیانه، میگه به ضربان قلب شما فوق‌العاده است، فشار خون فوق‌العاده است. اینه که میگم ما در یک دنیای زندگی میکنیم که توش پرت شدیم از اون سر میلیون ها سال پیش. اما این چالش ها به دست خود ما راه حلش هست. همیشه گفتم این شما هستید که میتونید تولید عدالت کنید، این شما هستید که میتونید تولید اخلاق کنید، این شما هستید که میتونید تولید امید کنید، تولید شادی کنید، تولید رقصی کنید. ببینید چگونه دختران ایران 2 سال پیش به راستی با چی دنیا رو تکون دادن؟ با رقص خودشون دنیا رو تکون دادن. اصلا فوق‌العاده بود. شادی رو به ما عرضه کردن که تا به حال تاریخ بشریت به خودش ندیده. کاری که دختران ایران کردن تا به حال هیچ سرزمینی در دنیا به خودش ندیده، و این به خاطر آگاهی بود،
خودشون رو در معرض اینترنت قرار دادن. ظلم وارد میدان شد، گفتش که نه، مقاومت میکنم. سختی وارد میدان شد، فقر وارد میدان شد، گفتش نه. و بعد هماوایی و همپیمانی دست همدیگه رو گرفتن با اون رقص های با شکوه خودشون و رقص اون هم میهن بلوچ ما، خدا نور. خدا نور. بله. ببینید رقص خدا نور چطور واقعا همه ما رو تکون داد. و من بارها گفتم که به راستی نشون داد که مهسا یک دختر کرد، دختر رستم سیستانی است. یعنی شما همه جا حضور این رقص رو میدید، چه در کردستان ما، چه در سیستان ما، بلوچستان ما، در شیراز، در اصفهان، در خراسان، در همه جا. واقعا اینه که آموزش اینقدر مهم هست. و پوز این بدن رو ندید. این بدن ناتوان هست، این بدن عقب افتاده است، این بدن آنتیک هست، عتیق است، آنتیک هست. دستش رو باسی بگیرید و دستوار این بدن علم مدرن هست. به جای که اون تریاک رو بکشید، بگذارید باهاش لیدوکائین، نوواکائین درست کنید. علم راه حلش رو پیدا کرده. به جای اون کوکائین اجازه بدید لیدوکائین ایجاد درست بشه. این خود بدن در حقیقت میتونه بسازه و خود بدن هم میتونه اونها رو بسازه. ولی بدن در صورتی میتونه اونها رو بسازه که درس بگیرید از تاریخ، درس بگیریم از این مسابقه موج زنی، کاری به اون موج زدنش نداشته باشیم، درسی بگیریم واقعا از اون چه اتفاقی افتاد، یا درسی بگیریم از قهرمانان امریکایی در نورماندی، در فرانسه. به اونها شلیک میشه، زخمی شدن، میرن بیمارستان، پاش رو از دست داده، نگران سرباز دوستش هست، پاش رو از دست داده، میگه اول به اون برس، دستش رفته، میگه اول به اون برس. من هنوز زنده میمونم، خونریزی من گذاشته دستش روی رگهای خودش تا شاید 10 دقیقه دیرتر از بین بره. این ما این 10 دقیقه رو هدیه میده به دوست خودش. اصلا اینقدر ما در تاریخ واقعا اینه که اینقدر مهم هست ادبیات. شما نگاه کنید به شاهنامه. چرا شاهنامه شناسنامه ماست؟ چرا شاهنامه جان ایران هست؟ چون این شاهنامه هست که واقعا به شما یاد میده که این نوروترانسمیترهای درونی خودتون رو، از اون اپینفرین گرفته تا اون پردنیزون هاش، تا اون اپینفرین هاش، تا اون اندونورفین هاش رو در خدمت خودتون بگیرید. شما درس هایی که در شاهنامه میخونید، شما نگاه کنید به خنده سهراب در برابر رستم هنگام مرگش، زمانی که میگه دلم برای تو میسوزه، زمانی که پدر من بفهمه که تو منو ناجوان مردانه کشتی. و رستم به سهراب میگه پدر تو کیست مگه؟ میگه رستم. ازش فوق‌العاده است داستان‌های شاهنامه، فوق‌العاده هست. اینی که واقعا ما همه چیز رو داریم در ایران برای اینکه ایران خودمون رو دوباره زنده کنیم. پیروزی دم دست ماست، پیروزی در دسترس ماست. من میدونم که زندان‌های ما بزرگترین زندان‌های دنیا هستن. در هیچ سرزمینی به اندازه ایران اعدام نمی‌کنن. در هیچ سرزمینی به اندازه ایران به دختران ایران بی احترامی نمی‌کنن. اما ایرانیان آماده هستن. سرزمین ما اشغال شده. این ایران ما نیست. سرزمین ما اشغال شده. همین هفته پیش یک پیامی داشتم که برای شما هم فرستادم، افشین بگم، از یکی از هم‌میهنانمون، از یکی از دوستانم که 20 سال سن داره یا 21 سال، و گفت من در پارک بودم و دیدم که پاسداران، اون گروه سرکوبگر، به زبان عربی صحبت میکنن و متوجه شدم ایرانی نیستن. امروز میهن ما به راستی اشغال شده. سرکوبگران رو از کشورهای عرب زبان وارد ایران کردن. اما ما همدیگر رو داریم، مانند اون اورکا. این اورکاها میلیون ها سال پیش با هم قرار بستن که ما اجاره خونه نمیخوایم. من نمیام زور بگم، چون زورم زیاده میذارم تو سر همه شما. با هم پیمان شدن و ما بایستی که واقعا به این آوای دختران ایران پاسخ بدیم، با اونها هم‌آوا بشیم که شدیم و پشت سر اونها باشیم، به دنبال راهبری اونها که دنیا رو تکون دادن و ایران خودمون رو دوباره آزاد کنیم و ایران خودمون رو دوباره آباد کنیم. اشاره کردیم به ایران، یعنی رسیدیم 2 مرتبه به ایران. حالا من میخوام یه جنبندی بکنم که به هر حال این درد اول از یه پالس الکتریکی شروع شد و بعد مواد شیمیایی وارد شدن و اینا ترجمه شدن. این
پالس الکتریکی ترجمه شد به یه چیز دیگه‌ای که به اصطلاح مغزهایی که بزرگتر شدن تونستن اینو یه جور دیگه‌ای پروسه بکنن و بعد یعنی ربط پیدا کرد به حس. اون موقع حس ها دیگه درگیر شدن و اتفاقا فرهنگ ایران یک یگانگی که داره و اینا همه دیگه شناسنامه ما از تاریخ برجای مونده برای ما از قدیم و 2 تا ویژگی داره. یکی این که حس شادی و مهر، این 2 تا به اصطلاح 2 قطبی هستن که 2 طرف این فرهنگ هستن و این فرهنگ رو متفاوت کردن و هر دو به اون شادیه، به اون شعف، به اون احساس از خود بی خودی حتی میده به انسان. به خاطر اون شادی هیچ دردی رو دیگه حس نمیکنه، به خاطر اون مهر، به خاطر اون عشق دیگه هیچ دردی رو حس نمیکنه و ما باید بیایم روی این بیشتر سرمایه‌گذاری کنیم از هر چیز دیگه ای و برگردیم به فرهنگ خودمون، فرهنگ که برعکسش رو میبینیم. به هر حال این حکومت اسلامی اومد هی مردم رو غمگین و غمگین‌تر بکنه برای اینکه مردم ناامید بشن، برای اینکه بتونن راحت‌تر این مردم ناامید رو، مردم افسرده و پردرد رو راحت‌تر کنترلش کنن. ولی الان میخوام بگم از اون طرف قضیه میشه، درسته اینا دارن این کارو میکنن، ولی از اون ور اگه ما بیایم برعکسش انجام بدیم، شاد باشیم، همدیگر رو دوست داشته باشیم با تمام فشارهای اقتصادی که رومون هست، ما میتونیم این ماجرا رو برعکس بکنیم و از اون طرف این ظلم از بین ببریم. اون سیستمی که اشغال کرده کشور ما و داره این سعی میکنه این ناامیدی رو پخش بکنه رو برعکس بکنیم داستانو. یعنی میخواستم فقط اینم نظر شما رو بدونیم و بعدم دیگه از حضورتون مرخص میشیم. بعد دقیقا همینطور هست، دقیقا همینطور هست. ببینید بنابراین درد برای حفظ موجودات پدیدار شد در طول فرگشت، حفظ موجودات و واکنش به یک سری کنش‌های محدود. اما امروز این کنش‌ها برای انسان مدرن از شمردن خارج شده، به قدری چالش‌ها بالا رفته، اما این درد، این گیرنده ها همون گیرنده های سابق باقی موندن که شما به خوبی خلاصه کردید همه رو. بنابراین این یک پالس هست، یک جریان ایجاد میشه، پولاریزه دپولاریزه شدن و در مغز ما ترجمه میشه. چقدر زیبا شما گفتید، در مغز ما ترجمه میشه. اما این ترجمه در مغزهای متفاوت صورت میگیره، در فرهنگهای متفاوت صورت میگیره. این هم مهم هست. این است که شما واقعا میبینید که در برخی از فرهنگها تاب نمیارن درد هممیهنان خودشون رو، در برخی از فرهنگها تاب نمیارن و واقعا فرهنگ ما هم همینطور هست. و شما اشاره کردید به اهمیت جشن، اهمیت پایکوبی. اینجا میخوام واقعا یادی کنم از هومر آبرامیان که من خودم فکر میکردم ما 60 جشن در ایران باستان داشتیم، 60. تا اینکه از هومر یاد گرفتم که نه، از این هم بالاتر بودن. یعنی شما با مردمی سر و کار داشتید که مرتب جشن میگرفتن و جشنهاشون متفاوت بوده. ما امروز تنها جشن نوروز رو داریم یا چهارشنبه سوری رو داریم، چند تا بیشتر باقی نمونده. و امیدوار هستم که به لطف شما و به لطف هومر آبرامیان مردم هر روز بیشتر با شاهنامه آشنا بشن. راز پیروزی ما در پیوند میان علم مدرن هست و تاریخ میهن ما. و تاریخ میهن ما به راستی چقدر زیبا، اون فرهنگش در شاهنامه خلاصه شده. شاهنامه شناسنامه ماست. بله، خوشبخت. حال من این مژده رو بهتون بدم که اتفاقا خیلی افراد صاحب نظر دیگه‌ای وارد عرصه حالا خودجوش وارد شدن، مثلا با یه کانال یوتیوب یا یه کانال اینستاگرام دارن هم میهنان دیگر رو آگاه میکنن. اتفاقا راجع به شاهنامه خیلی محتوای عالی بی‌نظیری داره تولید میشه. الان من میبینم که جوون‌ها چقدر دارن رو میارن به این طرف و این واقعا راز داستان، این کلید حل این معما، کلید باز کردن در آزادی و خوشبختی به روی کشور و مردم و همینه. این از راه فرهنگ، از راه برگشتن به فرهنگ ایران. سپاسگزارم ازتون دکتر جان. اگر صحبت دیگه هست گوش میکنیم، اگر نه بدرود. نه، من سپاسگزار شما هستم که این واقعا سعادت نصیب من شد به لطف شما، به ویژه که با ایرانیان هم میهنانمون ایجاد ارتباط کنم، به ویژه جوانان ایران. و یک سپاسی هم دارم از بهزاد بازرگان که میدونم از شرق تا غرب امریکا مرتب در حال رانندگی است برای آرزوی
بهترین ها رو دارم. من هم به امید همینطور. دیدار. به امید دیدار. سپاسگزارم دکتر جان. تا بعد. بدرود.